سلام و درود، امیدوارم که حال دل همتون خوب باشه. خب یه سوالی که از من پرسیده شده بود که چطوری میتونم یک ماشین رو چرخاش رو انیمیت کنم. ما اصلا تصمیم گرفتیم بیایم کلا یه ماشین رو انیمیت کنیم که هم انیمیت ماشین رو یاد بگیرین هم چرخاش رو. خب یه فایل ایلوستریتور آماده است اینجا که من لینکش رو براتون توی دیسکریپشن چنل میذارم، توی دیسکریپشن همین ویدیو، و میتونید توی کانال تلگرام همینو دانلودش کنید که شما هم روی همین فایل تمرین کنید. حالا فایل دیگه هم دوست داشتید میتونید از فریپیک یا جای دیگه بگیرید. من طبق عادتی که همیشه دارم از صفر شروع میکنم. پس این فایل رو من حالا نخواستم توی محتوی طراحیش کنم، همینجا کافیه خروجی بگیرم ازش. چطوری؟ برای مثال چیزایی که میخوایم انیمیت کنیم باید جداگانه خروجی بگیریم. یکی از اونا این چرخا هستن. خب من چرخا رو انتخاب کنم، اینو یه اکسپورت سلکشن بزنم، ضرب در 5 جمع باشه کفایت میکنه. فرمتش هم حتما روی پی ان جی باشه. اکسپورت اسست رو میزنم. خب این یکی هم به همین شکل. خب خروجی گرفته شد. حالا هر دوی اینا رو من خاموش میکنم و این رو هم در واقع بهتره بدونید که نمیخوایم این دوده و قراره بسازیمش. اگزوز رو نیاز داریم ولی دود رو نمیخوایم. پس من این دود رو هاید میکنم و این رو اکسپورت سلکشن میزنم. خب اکسپورت سلکشن که زدم، ماشین من هم الان خروجیش گرفته شده. اینم از ماشین من حالا همه لایه ها رو شو میکنم و خب کاری باش ندارم الان که شما میخواید داشته باشینش. من سیوش میکنم به همین شکل و خب دیگه کاری ما با این فایلمون نداریم. نرم افزار مهر رو باز میکنم، میام و این فایلامو وارد مهر میکنم. همین تصاویری که اینجا دارم میگیرم همینجوری میکشم داخل مهر. همه رو با هم دیگه میگیرم و خب کوچیکش میکنم کمی. اینقدر باشه کفایت میکنه. من فکر میکنم این سایز اوکیه. اینو من ببندم، کاری باش نداریم. خب چرخ‌ها باید جای درست خودشون قرار بگیرن، درسته؟ پس یکی از دقت کنید اوریجینش رو نگیرید، خود چرخو بگیرید بیارید. بذارید بیارم لایه بالا باید باشه چرخ. یکی اینجا باشه و یکی هم اینجا. خب من از اونجایی که اصلا انگار که تسلط ندارم که اینا اینورین، کلا همه چی رو برمیگردونم. خب و تسلط من رو به این ور بهتره. حالا شما میتونید اونوری بچرخ کنید، هیچ فرقی با هم دیگه نداره. من ترجیح میدم ماشینم اینوری حرکت کنه. ماشین من الان چیزایی که لازم داشت رو کنار هم گذاشتم. حالا بهترین کار اینه که بیام اول گروهش کنم. گروپ ویت سلکشن رو میزنم و یک گروه ازش ساختم. اسمشو میذارم کار ماشین. خب تنها جایی که مثلا انگلیسی من خیلی قویه کار، همینو بلدم. خب اینو اوکی کردم، بعد میارمش اینجا. حالا دیگه اگر سایزشو کوچیک بدم همه چی با هم دیگه کوچیک و بزرگ میشه. این تا اینجا میخوام مدیریتش کنم. برای مدیریت کردن ماشینم چند تا راه داره. یکی میتونم توسط استخوان‌ها مدیریتش کنم، ولی قرار نیست شما هر چیزی رو که دارید با بنها بیاید ریگ کنید. بعضی موقع ها خوبه، بعضی موقع ها خوب نیست. مثلا الان به نظر من اگر بخواید توسط استخوان‌ها این ماشین رو ریگ کنید اضافه کاری. پس بیام چیکار کنیم؟ بیام راه ساده‌تر بریم با هم دیگه. گفته بودن چیکار کنیم که چرخ ماشینمون بچرخه و درست بچرخه. اولا خب من این چرخی که برداشتم خودش یکم کج و کلگی داره، اگه بچرخونمش متوجه میشید. خب ولی اگر این کج و کلگی رو نداشت، توصیه میکنم حتما اینو داشته باشید و انجامش بدید. ما توی انیمیشن گفتم یکی از اصول 12گانه اغراقه. چرخ ماشین قرار نیست صاف باشه و درست بچرخه. دوست داشتید درست بچرخه اون دیگه سلیقه شخصیه. خب ولی یکم کج باشه. نگاه کنید الان اینی که برای انیمیشن طراحی شده یکم کج چرخش، خب که موقع حرکت کردن اون حس لنگر زدن ماشین رو به شما انتقال بده. چیکار کنیم؟ من میام اینجا، خب میتونم از همینجا بگیرم، خب و بچرخونم. میتونم از همینجا بگیرم و بچرخونم.
لاستیک ماشینم رو. ولی خب این کار اصولی نیست. خب بهتر از اینجا دقیقاً ببینید که از کجا شروع میکنه به چرخیدن و به کجا تموم میشه، تا کجا تمام میشه. من میام مثلا روی فریم 24. ببینید دوستان، چند نفر از من پرسیدن فریم 24 چی؟ آقا من فریم 24 دوست دارم بیام. شما هر فریم دیگه که دوست داری، اگه بیای رو فریم 6 سرعت چرخیدنش بالاتر میره. اینا سلیقه‌ایه، پس هیچ قانون نانوشته‌ای براش وجود نداره. شما اصلا هر چیزی که سلیقه خودتونه، میخواین سرعت ماشینتون بره بالا یا کمتر باشه، یا اینکه توی اکشن ها میگن چرا 24 شما بذار 30، شما بذار 18. توی اکشن ها فرق خاصی نمیکنه، مهم اون حرکتیه که دارید اعمال میکنید. خب و بهتره که اگر حالا کاری به اینجا ندارم، به توی اکشن ها بهتره اگر انیمیشنتون 24 فریم روی 24 بذارید، 30 فریم روی 30 فریم بذارید، اینجوری بهتره. ولی خب هیچ اصل و قانونی براش وجود نداره. من میام اینجا و اینجا نوشته انگل. خب انگلم رو ببینید باید بچرخونم بره تا کجا؟ به نظرت شما تا کجاست؟ تا 200 منفی 270. چرا منفی 270؟ چرخ من داره اینوری میچرخه. وقتی رو به اینور میچرخه ماشین من میره جلو. ببینید اینوری که میچرخه ماشین من میره جلو. خب من اینو میزنم روی 270 دقیقاً. چرخ بعدی ایشون هم همینطور، ایشون هم باید بیاد روی منفی 270. خب یعنی چی؟ یعنی اگه من بیام اینجا، این چرخ‌ها دارن با هم دیگه حرکت میکنن. یه حرکت نامنظم قشنگه و من این حرکت دوست دارم. شما میخواد منظم باشه دیگه بحثش جداست. چرخ‌ها رو با هم قشنگ تنظیم کنید که توی یه راستا با هم دیگه حرکت کنن. کافیه زاویه چرخ‌ها رو یکی کنید یا جفت چرخ رو از هم کپی بگیرید که یکی باشن. من اینو زدم. خب حالا چیکار کنیم که تا ابد برای ما به چرخ این چرخ؟ خب ببینید اگر من بیام اینجا و سایکل رو بزنم یه اشکالی به وجود میاد. نگاه کنید، میاد اینجا آروم میشه و بعد دوباره میچرخه. پس چیکار باید کنم؟ این کی فریم ها همه باید لاینر بشن، هم این هم این. وقتی که لاینر میکنی، ببینید وقتی توی حالت اسموته یا حالت ایز اوت، خب توی این حالت ها یک لحظه حرکت اولیه سریع وسط به تندترین حالت خودش میرسه و آخر دوباره یکم مکس میکنه. ولی الان حرکت یک نواخته و اگر بیام من فریم آخر رو بگیرم و سایکلش کنم و همینطور برای این یکی چرخ اینو هم سایکل کنم، اتفاقی که میفته میبینید که الان داره برای خودش تا ابد میچرخه. خب و هیچ مشکلی هم وجود نداره. بذارید خب این از این. اگر که میخواید اون حس قشنگتر رو به شما بده باید چیکار کنید؟ باید بیاید من اینو از این حالت بردارم. خب همزمان که داره این اتفاق براش میفته، این وسط ها من بذارید من اسکیل رو این اول یک کلیک کنم روی اسکیل. خب روی این هم همینطور. خب و اسکیل رو روی 12 کم میکنم و اسکیل رو روی 24 همینو دوباره کپی میکنم. این از اسکیل. خب و حالتش هم میذارم روی لاینر. اینم اصلا کلا کاری که ما انجام میدیم رو لاینر. خب بعدش میام اینجا و توی اینم همین کارو میکنم. خب منتها من توی قبلی 31.4% مثل این که اسکیلش شده، این یکی هم باید بشه 31.4%. پس میام 31 میتونید دستی واردش کنید دیگه. 31.4 و همچنین این هم 31.4. ما هرچی تلاش کردیم غیر دستی نشد. و اینجا هم دوباره میایم و همین رو دوباره کپی میکنیم، چیزی که اینجا اتفاق افتاده. خب شما هم باید لاینر بشید. همه اینا ببخشید من این آخری هم لاینر کنم کامل، هیچی نباید به جز لاینر باشه اینجا. حالا میام دوتای آخر رو میگیرم. خب تو این و اینجا هم دوتای آخر رو میگیرم، سایکل میکنم.
کار چرخ من الان، چرخ ماشین من داره حرکت میکنه. برای اینکه ماشین حس بهتری به من بده، خب میام و این کاری که بهتون میگم انجام میدم. میخوام دود داشته باشه پشتش. میام توی لایبرری، اینجا افکت اسموک رو میارم، یک اسموک رو اینجا دارم و دبل کلیک میکنم، اوکی رو میزنم، کاری به این دیگه ندارم، میبندمش و الان زاویه اینو تغییر میدم، 90 درجه باید باشه این. میبرم میذارمش جلوی اگزوز ماشینم. خب و الان نگاه کنید، این دومی نباید وجود داشته باشه و ما باید بریم داخل افکت اسموک، ببینیم اینجا این تولید کنندش از خودش جدا شده. خب میرم افکتش رو میارم اینجا، پارتیکل رو میارم، خب و یک مقدار سعی میکنم مدیریتش کنم، یه مقدار کمترش میکنم، اینجا ولوسیتیش یه مقدار دستکاری میکنیم، اینجا پارتیکل کانتش رو کمی کمتر میکنم، پریویوش اوکیه، لایف تایمش رو کمی کمتر میکنم و اینکه این چرا الان اینجاست، برای ما خودش یک ابهام به وجود میاره که چیه فریم یک. برم جاش عوض میکنم، هیچ مشکلی نداره، بعضی موقع نرم افزار این ایراداتو پیدا میکنه. من الان این تولید کننده پارتیکل هم آوردم گذاشتم پشت اگزوز، فقط کمی احساس میکنم نزدیکترش کنم به اگزوز و همینطور خود افکت پارتیکل هم رو. الان میبینید همه چی درسته، ماشین انگار داره حرکت میکنه و حالا بدنه ماشین رو داریم اینجا. خب که من توصیه‌ام اینه که این کاری که بهتون میگم انجام بدید، کلش رو انتخاب کنید با هم دیگه، هر دو رو یک گروپ ازش بسازید، گروپ بیت سلکشن رو که بزنید. خب میایید اینجا و توی فریم یک، خب از اینجا یک کلیک میکنید توی فریم 12 کمی جمع ترش میکنید، خب توی فریم 24 همینجا سر جای خودش باشه. خب یک مقدار جمع شدگیش زیاده، کمی کمترش میکنیم و حالا با هم دیگه چکش میکنیم. حالا ببینیم لاینر رو اگه بهش بدم، من سایکل رو بهش بدم، ببینیم چطوری کار میکنه. یکم زیادی داره، بالا و پایین میشه، یه مقدار کمتر، نیاز نیست این همه، یک مقداری الان به نظرم مناسبه. خب الان اگر سایکل رو بزنم برای اینم یه مقدار بالا و پایین میکنه ماشین و این حس تحرک رو به ما میده. خب یه لرزشی وجود داره اینجا، اگر بخواید این لرزش رو توی چرخام موقعی که داره بر میگرده توی حالت سایکل اولیه خودش، خب میتونید با تغییر انگلش این رو اصلاح کنید، یا اینی که بهترین راه اینه که میتونید به جاش براش بن بسازید و بن به چرخه و همزمان چرخ باش حرکت کنه. اینجوری یه جوری نشون نمیده که انگار داره از اول میاد، ولی موقع حرکت کردن ماشینتون، بذارید من کلا همه اینا رو بیارم از اول، نگاه کنید و اینجا یک پوزیشن بهش بدم توی فریم یک ماشینم رو. خب پوزیشنی که بهش دادم، میام توی فریم مثلا 48 و ماشینم بیاد اینجا. خب الان ببینید فقط تنها چیزی که هست باید موقع انیمیت کردن خیلی دقت کنید. ببینید مثلا من الان این پارتیکل هایی که داره به وجود میاره، خب کاری که شما میتونید کنید اینه، برید داخل پارتیکل لایش، لایف تایمش رو کم کنید.
مثلا من اینو انتخاب که کردم، میام پارتیکل رو میارم، لایف تایمش رو کمتر میکنم که کمتر توی صحنه وجود داشته باشه، که موقعی که داره ماشین من حرکت میکنه این مشکلات دارن وجود نمیاره. بعد سرعت ماشین رو کمی کمتر میکنم. خب الان میبینید همه چی درست شد. فقط ببینید توی قسمت هایی که مربوط به لایف تایمه، میبینید اینا الان میمونه و بعدش از بین میره. لایف تایم رو برای این افکت هر چقدر کمتر کنید بهتره. ببینید من الان میام لایف تایمش رو کم میکنم، بازم از اینی که هست مثلا میذارم روی 20 و حالا حرکت رو میدم، میبینید خیلی بهتر شد، خیلی واقع گرایانه تر شد. خب و همه اینا رو میتونید خودتون مرتب انیمیت کنید و الان ما یک انیمیشن ماشین ساختیم که خیلی خوشگل داره به ما نمایش داده میشه و ماشین ما داره حرکت میکنه، هم چرخا داره خوب کار میکنه، ببینید هم همه چی داره سر جای خودش مرتب کار میکنه. من الان یک مقدارم حتی تایمش رو طولانی تر کنم، بهتر شما میتونید ببینیدش. ببینید ماشین من داره حرکت میکنه و حس یک حرکت خوب هم داره میده و هیچ مشکلی حرکتش نداره. حالا موقعی هم که خواستید استاپ کنه و چرخا دیگه نچرخه، میتونید دوباره کی فریم بدید و چرخا رو استاپ کنید، که ما توی جلسه آینده میایم و یه سری آموزش‌های دیگه میدیم که بک‌گراند بسازیم براش و همه اینا، یعنی یک انیمیشن باش بسازیم توی جلسات آینده. حالا شاید جلسه آینده باشه، شاید 2-3 جلسه آینده باشه، شاید تو جلسه آینده چیز دیگه بسازیم و بهتون میگیم که کامل یک انیمیشن ماشین که بیاد توی صفحه، بک‌گراند پشتش متحرک باشه، ابرا بیان و برن، زمین حرکت کنه و همه اینا، و اینی که صفحه رو به حالت سه‌بعدی در بیاریم که موقع حرکت ماشین یک حسی رو به ما انتقال بده که صفحه ابرا دارن با یه حالت عمق حرکت میکنن، عمق ابرا، عمق کوها، عمق همه چیز برای شما مشخص باشه. این جلسه رو بیشتر از این طولانی نمی‌کنیم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. اگر میخواید ویدیوها واقعا ادامه پیدا کنه لطفاً لایک رو فراموش نکنید دوستان. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.